مسئول هماهنگی مناظرات شما بودم. اگر خاطرتون باشه اسم شما بنده یک رو مناظره را خواستی. علا کل حال من نیومدم اینجا که با شما جر و بحث بکنم. مسئولش نبودی جانم. مسئول هماهنگی مناظرات حضرت علی. چند تا مناظره شما هماهنگی کردی؟ جانم؟ شما چند تا مناظره هماهنگی کردی؟ خودتون ما کسی رو هماهنگی نکردم. همین گروهی که با هم داشتیم استاد. حالا شما فراموش کردید. او گروه هماهنگی تماس ها نبود، تماس ها بودون که در اونم زیاد فعالیت هم که نداشتی که همکاری بکنی. همکاری چندان اونجا هم نداشتی شما. فعالیت آنچنانی ما شما ندیدیم. الحمدلله اصلا همکاری هم فکر کنید نکردم من. بله من اصلا همکاری هم نکردم. نه خب یعنی شما حضرت علی که اینجا منت میگذاری که من با شما دیگر همکاری نمی‌کنم. به تو پول نمیده. دوستانتون نه او من مسئول کامنت دیگران